با نام و یاد خدا، درود بر شما دوستای خوبم و علاقه‌مندان به رشته معماری. وحید ایستگلدی هستم از کانال پرو آرکیتکچر. در خدمتتون هستم با آموزش تکنیک های پست پروداکشن در نرم افزار فتوشاپ. خب توی این جلسه قراره درباره نحوه نوردهی یا به اصطلاح روشن کردن لامپ ها صحبت کنیم. حالا چه تیر چراغ برق کنار خیابون باشه، چه لامپ های داخلی باشه و چه هالوژن ها یا هر منبع نوری دیگه‌ای که توی موتورهای رندرگیری به اونها روشنایی داده نشده. ببینید دوستان، برای این کار روش‌های مختلفی وجود داره، از جمله استفاده کردن از براش و حالا کارهای دیگه. اما امروز میخوایم با استفاده از مونتاژ تصویر این کار رو انجام بدیم. خب برای این کار من قبلا یک رندری رو باز کردم که چراغ پیاده روی اون خاموشه و باید روشن بشه. بیایید با هم انجامش بدیم. بسیار خب، اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که گوگل رو باز کنیم و کلمه لایت فلیر رو سرچ کنیم. همونطور که میبینین یه همچین تصاویر رو با بک‌گراند تیره نمایش میده که شما هر کدوم که دلخواهتون هست رو میتونین دانلود کنین. خب من از قبل این کار رو انجام دادم و با درگ کردن میندازمش داخل محیط فتوشاپم. خب همونطور که میبینین سایزش خیلی کوچیکه و با کشیدن نقاط گوشه تصویر اون رو تا اندازه‌ای که میخوام بزرگش میکنم. فراموش نکنین که کلید شیفت رو هم نگه میدارم تا دیستراکشنی در نسبت‌های تصویر رخ نده. خب بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم، بلندینگ مود این لایه رو از نورمال به اسکرین تغییر میدیم و میبینیم که رنگ‌های تیره رو حذف کرد و خود نورمون باقی موند. حالا اگه میخوایم فلیرهای اضافی رو پاک کنیم، کافیه روی لایه مورد نظر کلیک راست بکنیم و گزینه رستورایز لیر رو بزنیم تا لایه‌مون قابل ویرایش باشه. حالا کافیه ابزار ریزر رو انتخاب کنیم، اوپاسیتیش رو حدود 50% تنظیم کنیم و هاردنسش رو هم بذاریم روی 0% و با سایز مناسب بیایم با کلیک کردن روی قسمت‌های مورد نظر اون رو پاک کنیم. خب همونطور که ملاحظه میکنین قسمت‌های اضافی رو پاک کردم، ولی باید یه مقداری نورمون رو پررنگ‌تر کنیم تا جلوه طبیعی تری به خودش بگیره. برای این کار کلید کنترل رو با حرف J فشار میدم تا یک کپی از اون لایه برامون بسازه و میبینیم که لامپمون رو روشن کردیم. به همین راحتی. Hasta la vista, baby. حالا یک نوری هم باید روی زمین ایجاد بشه تا کار لامپمون رو تکمیل کرده باشیم. خب برای این کار با استفاده از گزینه Create a New Layer یک لایه جدید میسازیم و حالا با انتخاب ابزار براش که شورتکاتش هم حرف B هست، هاردنسش رو هم میذاریم روی 0% و اوپاسیتیش رو هم همون 50% خوبه. سایزش رو هم متناسب با مقدار نوری که میخوایم ایجاد بشه تنظیم میکنیم و خود براش رو هم کمی جمع‌تر میکنیم تا به پرسپکتیو تصویرمون بخوره. یک کلیک روی جایی که میخوایم نور ایجاد بشه انجام میدیم و بوم. به همین راحتی میبینیم که نور چراغمون ایجاد شد. حالا همین کار رو میتونیم روی بقیه چراغ ها هم انجام بدیم. و اگه رنگش رو میخوایم تغییر بدیم میتونیم روی این آیکون کلیک کنیم و رنگ رو تغییر بدیم یا با دابل کلیک کردن روی لایه‌مون، روی همین لایه براشمون و با استفاده از کالر اوورلی رنگ دلخواهمون رو ایجاد میکنیم. و در انتها میتونیم قبل و بعد از انجام کار رو مشاهده کنیم. امیدوارم لذت برده باشیم و براتون مفید بوده باشه. و اگه هم از این دست ویدیوها دوست داریم بیشتر ببینیم میتونید روی دکمه سابسکرایب کلیک کنیم و زنگوله بغلش رو هم بزنید تا هر زمان ویدیویی منتشر شد شما اولین نفری باشین که میبینینش و لذت میبرید. شاد و پیروز باشید و خدا نگهدار.